دوستان عزیز سلام، وقتتون بخیر. فایل تصویری و راهنمای درخواست آنلاین بورسیه دانشگاه پادووا یا اصطلاحاً اپلیکیشن فور بنفیتس رو در اختیارتون قرار میدیم. لطفاً به دقت مشاهده کنید و بعد از یادگیری کامل درخواست شخصی خودتون رو میتونید ارسال کنید. برای این کار شما اول نیاز دارید که یونوب خودتون رو در سایت دانشگاه پادووا اکتیو کنید و بعد از اکتیو کردن با یوزرنیم و پسوردی که در اختیارتون هست وارد پنل کاربری خودتون در یونیوب بشین. در این قسمت شما از گزینه منو در بالای تصویر سمت راست پنجره‌ای برای شما باز میشه که در این قسمت شما گزینه Right to University Studies رو مشاهده میکنید و باید انتخاب کنید. بعد از انتخاب این گزینه دوتا گزینه دیگه فعال و نشون داده میشه که مشخص هست شما گزینه Application for Benefits رو انتخاب میکنید. در صفحه بعد یک سری اطلاعات، لینک ها و شرایط و ددلاین ها برای درخواست بورسیه کار دانشجویی و غیره نشون داده شده. لطفاً به دقت بررسی کنید، مطالعه کنید و در واقع شما باید بدونید که با چه چیزی مواجه هستید. صرفاً یک درخواست ساده رو ارسال نکنید. بعد از اینکه مشاهده کردید و مطالعه کردید موارد بالا رو، در پایین صفحه گزینه کامپایل یا پروسید، حالا بسته به زبان سایت، یکی از این دو تا گزینه رو مشاهده میکنید که میتونید انتخاب کنید. در این صفحه شما یک سری قوانین، آیین‌نامه و شرایط بابت درخواستتون رو میبینید. لطفاً به دقت مطالعه کنید که مشکلی براتون به وجود نیاد و در واقع ممکنه هر شخص با توجه به شرط شخصی خودش نیاز به مطالعه اینها و ثبت درخواست داشته باشه. در پایین صفحه شما گزینه I agree رو انتخاب میکنید. در قسمت سلف سرتیفیکیشن شما که در واقع قسمتی است که درخواست اصلیتون رو باید صادر کنید. لطفاً از ابتدا تمام موارد رو به دقت مطالعه کنید، بخونید و با توجه به فایل راهنما درخواستتون رو انجام میدید. در این قسمت شما دو تا گزینه رو مشاهده میکنید که باید یکیش رو تیک بزنید. با توجه به اینکه درخواست ایزه شما از طریق اداره کف صادر میشه، شما گزینه دوم رو انتخاب میکنید که به صورت تیک آبی مشخص شده. در پایین دو تا گزینه هست که شما نیاز به انتخاب هیچ کدوم ندارید، پس این دو تا گزینه رو شما رها میکنید و به سراغ گزینه‌های بعدی میرید. با توجه به اینکه تایم کم هست، لطفاً کلیه متن رو مشاهده کنید، بخونید و اینکه چه تیکی رو دارید میزنید و نمیزنید رو آگاه باشید و کلیه متن رو لطفاً بررسی کنید. در این قسمت که با تایتل ریجنال اسکالرشیپ انتخاب شده و ددلاینش هم مشخص شده، شما گزینه I request regional scholarship رو انتخاب میکنید، تیکش رو فعال میکنید. در پنجره پایین اون شما یک گزینه برای شما به صورت پیش‌فرض هست که No previous same level career هست. این رو دست نزنید، اجازه بدید همین مورد باقی بمونه. در پنجره پایین با توجه به مسافت شما از دانشگاه و شهر محل تحصیل 3 تا گزینه هست که همه ما با توجه به اینکه خب فاصله‌مون بیشتر از 80 کیلومتر هست و در واقع از یک کشور دیگه‌ای داریم میایم، هممون آف سایت حساب میشیم. این رو صرفاً در حد آشنایی در جریان باشین. در پنجره پایینی شما دیستنس و لوکیشن خودتون رو باید از شهر و دانشگاه مشخص کنید. وقتی که گزینه چوز دیستنس رو انتخاب میکنید، چند تا گزینه برای شما انتخاب میشه که شما گزینه یکی مونده به آخر Family Resides Abroad رو انتخاب میکنید. مرحله بعدی در خصوص بحث مسکن شما در پادووا هست. با توجه به اینکه بخشی از مبلغ بورسیه شما با توجه به کمک هزینه مسکن تخصیص داده میشه و شما باید اجاره‌نامه تایید شده رو آپلود کنید برای سایت دانشگاه، پس این گزینه رو باید فعال کنید. I will rent an apartment or room.
برای حداقل 10 ماه. در گزینه پایین شما I'm a student independent، در واقع کسایی که تحت سرپرستی خانواده نیستن و مستقل هستن، این گزینه برای اون اشخاص هست که شرطش هم بالا توضیح داده شده. متن رو میتونید بخونید و با توجه به شرط شخصی خودتون این گزینه میتونه انتخاب بشود یا نشود. ما فرض رو بر این میگیریم که سرپرست دانشجو پدر یا مادر و در واقع خانواده هستن، پس این گزینه رو انتخاب نمی کنیم. و در آخرین قسمت هم درخواست شما برای کار دانشجویی 200 ساعت کار دانشجویی در دانشگاه پادووا هست که با توجه به علاقه‌مندی خودتون میتونید اون رو انتخاب بکنید، که فرض رو بر این میگیریم که اکثر دانشجوها درخواست کار دانشجویی رو دارن. تمام مراحل انجام شد، مجدد یک بار دیگه بررسی میکنیم. شما بین دو تا گزینه باید گزینه دوم رو برای صدور درخواست ایزتون انتخاب کنید. با توجه به اینکه اداره کف درخواست ما رو صادر میکنه، پس گزینه دوم رو انتخاب میکنید. موارد بعدی رو شما تیک نمیزنید، باشون کاری نداریم. مورد بعدی که باید انتخاب شد درخواست اسکالرشیپ شما هست، درخواست بورسیه استانی که تیک زده میشه و انتخاب میشه. گزینه No Previous Same Level Career رو اجازه بدید سر جای خودش بمونه. در این قسمت شما دیستنس و لوکیشن خودتون و خانواده‌تون رو با توجه به شهر و محل تحصیلتون باید مشخص کنید که گزینه Family Resides Abroad رو انتخاب میکنید. شما I will rent an apartment or room رو انتخاب میکنید، چون بخشی از اسکالرشیپ شما با توجه به قرارداد خونه‌ای هست که باید ارائه بدین. و در قسمت آخر هم درخواست کار دانشجویی شماست. اگر همه مراحل رو انجام دادید، گزینه Continue رو انتخاب میکنید. در این قسمت همه مواردی که شما تیک زدید و با توجه به شرط شخصی خودتون انتخاب کردین نشون داده میشه. لطفاً این مراحل رو به دقت بخونید، بررسی کنید. گزینه هایی که انتخاب کردید به صورت C و گزینه‌ای که انتخاب نکردید و درخواست نزدید به صورت No نشون داده میشه. بعد از اینکه کامل مطالعه کردین، شما کانفرم رو میزنید و درخواستتون در واقع ثبت میشه. بعد از اینکه درخواست شما ثبت شد، شما یک ایمیل از طرف دانشگاه دریافت میکنید که باز همین دیتا هایی که درخواست دادید در صفحه آخر و مشاهده کردین رو به صورت یک PDF به شما نشون داده میشه و میتونید مجدد اونجا بررسی کنید. درخواست ثبت شده و مراحل ثبت و درخواست اپلیکیشن فور بنفیت اینجا پایان داده میشه. لطفاً مراحل رو به دقت بررسی کنید و کلیه مسئولیت انجام این کار با خود دانشجو است. پس اگر مشکلی داشتین و اگر گزینه‌ای تفاوت داشت، اگر جایی بابت درخواستتون مشکل داشتید، ابتدا سوال بپرسید و بعد درخواستتون رو ارسال کنید. موفق باشید. انشالله که مشکلی برای هیچ کدوم از دانشجو در این درخواست به وجود نیاد.